سلام دوستای عزیزم، امیدوارم روز خوبی رو شروع کرده باشید. آموزش امروزم مینی ماندالا زهرا هست که امیدوارم که خوشتون بیاد و بتونید ازش استفاده بکنید. شروع کارمون با حلقه جادویی هستش، به این ترتیب که سر نخ رو دستمون میگیریم و ادامه نخ رو میپیچیم دور دستمون و به این ترتیب یه ضرب درست میشه و قلاب میبریم زیر و میگیریم، در میاریم از حلقه. به این ترتیب میگیریم حلقه رو که باز نشه و زنجیر میزنیم. خب ببینید این حلقه جادویی حالا ساخته شد و حالا من باید 12 تا پای بلند داخل این حلقه ببافم. زنجیر اول، پای بلند اول رو که به صورت 3 زنجیره میبافیم. زنجیر اول رو زدیم، 2 تا زنجیره بعدی رو میزنیم، این میشه پای بلند اولم. حالا ادامه کار 11 تا پای بلند دیگه داخل این حلقه میبافم. ببینید نخ من نخ مکرومه است، مکرومه 1 سوزنه که دارم با قلاب شماره 2 میبافم. شما از مرسریزه استفاده کنید، ترجیحاً مرسریزه نخ ظریف‌تریه و مینی ماندالاتون زیباتر میشه. من به خاطر اینکه راحت تر دیده بشه از مکرومه استفاده میکنم و خب مسلماً نوع قلابتون، ضخامت قلابتون رو هم بر اساس نختون انتخاب کنید. پس من الان داخل این حلقه باید 12 تا پای بلند ببافم. ببینم چند تا شد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا پای بلند. خب ببینید پای بلند رو بافتیم. حالا این نخ رو میکشم و این حلقه، این قسمت بسته میشه. و ببینید حالا من باید اتصال بدم، یعنی باید این آخرین پای بلندم رو وصل بکنم به اولین پای بلند، یعنی اولین زنجیره 2 3 به سومین زنجیره از پای بلند اولم باید وصل بکنم. چون برای رج دوم ما باید پای بلند برجسته از پشت ببافیم، پس من قلاب رو از نخ در میارم، قلاب رو از زیر وارد سومین زنجیره از پای بلند اولم میکنم و این حلقه رو میکشم از پشت داخلش. درسته؟ خب حالا اینجا 1 2 3 تا پایه میزنم به عنوان پای بلند برجسته از پشت و حد فاصلشون هم یه زنجیره است، پس میشه 4 تا زنجیره. پای بلند این شد پای بلند مخصوص پای بلند برجسته از پشت مربوط به پای بلند اولم که اونم 3 زنجیره بود تو رج قبل. حالا قلاب رو برای پای بلندهای بعدی، یعنی پشت پای بلندهای بعدی هم پای بلند برجسته از پشت میبافم 1 زنجیره. به همین ترتیب پشت روی هر پای بلند برجسته از پشت میبافم و حد فاصلش هم 1 زنجیره میزنم. ببافید تا انتهای رج 2. نحوه اتصال رو میگم خدمتون. خب به انتهای رج 2 رسیدیم. ما باید بست بزنیم به سومین زنجیره از پای بلند اول رجم. یه بست میزنم و با یه بست وارد فضای تک زنجیره میشم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پای بلند اولم و 1 زنجیره به عنوان حد فاصل. خب برای شروع رج، در واقع اینجا الان رج 3 شروع شده، باید روی پای بلند برجسته از پشت رج قبل ما 5 تا پای دوبل نیمه ببافیم که با هم دیگه ادغام بکنیم. پس ما 2 تا نخ دور قلاب میندازیم و 5 تا پای دوبل نیمه برجسته از رو میبافیم، یعنی آخرین نخ رو نمیگیرم، جمع نمی کنم. دومین پای دوبل
سومین پای دوبل نیمه، چهارمین پای دوبل نیمه و پنجمین پای دوبل نیمه رو میبافم. ببینید 6 تا نخدور قلاب هست، اینا رو همه رو با هم یکی میکنم، یه زنجیره میزنم و تو این فضای تک زنجیره یه پایه بلند میبافم و یک زنجیره. دوباره روی پایه بعدی باید همون کار رو انجام بدم، یعنی 2 تا نخدور قلاب، 5 تا پای دوبل نیمه میبافیم، با هم دیگه ادغام میکنیم و همون مراحل رو پیش میریم. سومین پای دوبل نیمه، 4 و پنجمین پای دوبل نیمه رو میبافم و با هم دیگه ادغام میکنم، یه زنجیره میزنم، بعد توی فضای تک زنجیره یه پایه بلند و یک زنجیره. به همین ترتیب این رج رو ببافید تا انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 3 رسیدیم. حالا باید بست بزنم به پای بلند اول رج. از پایین زنجیرها رو میشمارم، به سومین زنجیر بست میزنم. چون من اینجا برای رج 4 باید 2 تا پای بلند نیمه روی این پای بلند ها ببافم و با هم ادغام کنم، به این صورت عمل میکنم. ببینید قلاب رو از زیر زنجیره سوم میارم بیرون، نخ میگیرم و بست میزنم. الان در واقع من اومدم روی کار و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پای بلند اولم و نخ میندازم دور قلاب. رو پای بلند بعدی یه نخ میندازم دور قلاب، روی پای بلند بعدی یه پای بلند میبافم. در واقع این به عنوان پای بلند ادغاممون باید عمل بکنه و البته به پایه ادغامی هم کاری نداریم. حد فاصل این پای بلندهای ادغامیمون 4 تا زنجیر است. دوباره ببینید من باید اینجا پای بلندهای ادغام داشته باشم، پس دوباره رو همون پای بلندی که بافتم یه پای بلند دیگه میبافم به صورت نیمه و نخ میگیرم دور قلاب. رو پای بلند بعدی یه پای بلند نیمه میبافم و اینا رو با هم ادغام میکنم. ببینید به این ترتیب این میشه ادغامی اولمون، حد فاصل 4 تا زنجیره و این میشه ادغامی بعدمون. به همین ترتیب بازم حد فاصل 4 تا زنجیره باید بزنم. دوباره روی همون پای بلندی که آخرین بار نیمه بافتم یه پای بلند نیمه دیگه میبافم، نخ میندازم دور قلاب. به ادغامیامون کاری ندارم، پای بلند بعدی رو نیمه‌ش رو دورش میبافم و این 3 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم. ببینید به این ترتیب تو این مراحل اینجا قشنگتر شد. ببینید این ادغام 4 تا زنجیره ادغام، پس دوباره باید 4 تا زنجیره بزنم حد فاصله هر 2 تا ادغام، هر یه ادغام. به این ترتیب رو پای بلندی که آخرین پای نیمه رو بافته بودم دوباره یه پای بلند نیمه می بافم، نخ دور قلاب. پای بلند بعدی یه پای بلند نیمه می بافم، این 3 تا رو با هم یکی می کنیم و به همین ترتیب تا انتهای رج 4 رو می بافیم تا به انتها به مرحله اتصال برسیم، برمیگردیم. خب به انتهای رج 4 رسیدیم. بعد از اینکه آخرین 4 زنجیره رو زدیم حالا بست میزنیم به این قسمت ابتدایی، یعنی محل اتصال 2 تا پایه کوتاه نیمه به قسمت محل اتصالش بست میزنیم. ببینید یه نکته رو که باید در نظر داشته باشیم اینه که
روی هر پایه بلندی، ببینید اینجا رو هر پایه بلند ما 2 تا پایه نیمه باید بافته باشیم. این پایه بلند 2 تا پایه نیمه، در واقع 2 تا بافت روش انجام شده باشه. اگه به این ترتیب بافتید که کار به صورت درست انجام شده. و یه مسئله دیگه‌ای که باید داشته باشیم، باید بشماریم این تعداد 4 زنجیره هامون رو هر قسمت درست بافته شده باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. باید 12 تا فضای 4 زنجیره داشته باشیم. خب برای شروع رج 5 ما باید وارد این فضای 4 زنجیره بشیم. با یه بست وارد فضای 4 زنجیره میشیم. همینجا 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان پایه بلند اولمون. و تو این فضاها در واقع توی رج 5 فقط ما باید تو فضاهای 4 زنجیره 6 تا پایه بلند ببافیم. این اولین پایه بلندم هستش. 5 تا پایه بلند دیگه میبافم. 2 3 4 5 و 6. پس من تو فضای 4 زنجیره 6 پایه بلند بافتم. دیگه روی این قسمت ادغامی بافتی انجام نمیشه. مستقیما میریم تو فضای 4 زنجیره بعدی و 6 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 3 4 5 و 6. به همین ترتیب کل فضاهای 4 زنجیره رو 6 تا پایه بلند میبافیم تا انتهای رج. برای اتصال برمیگردیم. به انتهای رج 5 رسیدیم. به سومین زنجیره از پایه بلند اولمون بست میزنم. 1 2 3 یه بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. ببینید برای شروع رج 6 ما باید پشت تمام این پایه بلندا پایه کوتاه برجسته از پشت ببافیم. 3 تای اول رو که بافتیم 2 تا زنجیره میزنیم. دوباره 3 تای بعد رو میبافیم. پس همین پایه بلند اول رو شروع میکنیم. یعنی من قلاب رو میبرم از پشت و نخ میگیرم و این یه پایه کوتاه برجسته از پشت شد. برای پایه بلند بعدی قلاب از پشت میبرم، یه پایه کوتاه برجسته از پشتش میفهم و پایه بلند بعدی. پس 3 تا پایه بلند اول رو 3 تا پایه کوتاه بافتم و 2 تا زنجیره میزنم. دوباره 3 تا پایه بلند بعدی رو هم پایه کوتاه‌های برجسته از پشتش رو میبافم. اینم آخرین پایه کوتاه برجسته از پشت. بعد 2 تا نخ دور قلاب میندازم. باید روی این پایه کوتاه توی رج 4 یعنی قسمت بالای پایه ادغامیمون ما پایه دوبل ببافیم. پس نخ رو دورش میگیرم و یه پایه دوبل میبافم. مجددا مستقیما میرم روی پایه بلندای رج قبل پایه کوتاهای برجسته از پشت میبافم. 3 تای اولی رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم و 3 تای بعدی رو و 2 تا نخ دور قلاب میندازم. روی ادغامی رج 4 یه پایه دوبل میبافم. به همین ترتیب ببینید
بافتمون به این شکل شد. به همین ترتیب میبافیم تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب به انتهای رج 6 رسیدیم. آخرین پای دوبل رو هم میبافم و به پای کوتاه اول رج بست میزنم. خب ببینید برای شروع رج 7 ما باید خودمون رو به این فضای 2 زنجیره برسونیم. پس من باید بست بزنم تا خودم رو به این فضا برسونم. اولین بست رو که زدم، روی پای کوتاه بعدی یه بست دیگه، روی پای کوتاه بعدی یه بست دیگه و با یه بست وارد فضای 2 زنجیره میشم. اینجا باید 4 تا پای بلند ببافیم. پای بلند اول به صورت 3 زنجیره بافته میشه و 3 تا پای بلند دیگه تو همین فضا میبافم. یه زنجیره میزنم. به پای کوتاه بعدی کاری ندارم، مستقیما میام روی پای دوبلم. باید پای حبابی ببافم. پای حبابی به این صورتی که من یه نخ میگیرم دور قلابو از زیر پای دوبلم وارد میکنم و نخ میگیرم میارم بالا. بدون اینکه کاری روی نخ انجام بدم دوباره نخ میگیرم رو قلاب. این میشه دومین پایه. 3 و 4. این تمام نخهایی که این رو هست و باید با این نخ جدیدم کور کنم. میشمارم ببینم چند تاست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 تا نخ دور قلابم. یه نخ میگیرم دور قلاب و از همشون رد میکنم. البته از 8 تا رد میکنم. این دوتا رو نگه میدارم. دوباره یه نخ دیگه میگیرم. یه زنجیره میزنم. مستقیما میرم توی فضای 2 زنجیره. 4 تا پای بلند میبافم. و یه زنجیره میزنم و دوباره پای حبابی روی پایه دوبلمون. فقط ببینید هی نخ میگیرم، قلاب رو وارد پای دوبل میکنم. این دومی، 3 و 4. به این ترتیب 8 تاشو اول کور میکنم. این دوتا میمونه. دوباره نخ میگیرم و این. به همین ترتیب دوباره مستقیما میرم تو قسمت 2 زنجیره و 4 تا پایه بلند میبافم. یه زنجیره و ادامه کار. ببینید بافتمون به این ترتیب میشه. ببافید تا انتهای رج. برمیگردیم.